سلام دوستا، خوش آمدید در یک ویدیوی دیگه. امروز متکی پیشنه ویدیو گفتم من دید ایالی در ماونت تیبروگارگن. پیش از این ماونت گونگون رو بالش دادی که طرف تره. باز یادم دید در ماونت تیبرو این رایش اینزی منه. اول یک رای دیگه هم دارد، از او کار پارک رفتی جای موتر نبود. باز اینجا ما اینجا جای هست. این ما از این کار پارک کیال آمدی یک راه رو گرفته هم ده. باز در راهی که از دیگه کار پارک اولی میبود یک جایش ده. خلاصه اردو کار پارک مو راه سنوبلا مرا یک اینی منه چاکی مرکی در آدمو بیش. این اردویش خوب معلوم میشه نه؟ ماونت بالای خیرو حالا این میردم که بال بیت نه خوب شه درخت را؟ درخت نه اونو کار میره این بازی ها سبتا تا میشه. اینی خبر داره گید بنظر میسن که مره باید یک دفعه مو میشه بال شنی اینه سعی کنی پشتی مینه چی گفته اینی مناش کسته نو ویتینگ زونه روک فال سخت چی تفال منده خبری اینه مو در اینجی کار پارک هم دادی سه اونجی که کار پارک نبود رافتی در دیگه کار پارکی دوره مو اینجا چه مایده مساید در اینجا بود نه باز آمد اینجا در زیرا یک جایش ده اونال پس مورد شاخ کو بریم بخیره بری خیره یک ساعت هم دیر شد دیگه رای نو پیدا میکنیم. این زمینه قسمتی سختی های شروع میشه. اینجا ممکنه سنگ منگلول بخوره خیلی احتیاط کنید. باید میگه مردم ها بخیر مرده اینجا دیگه زخمی هم شده میگه کوله ببشید بورت های روز ببشید دیگه تا وقتایی که تره زمین ها بر نشید که لخشندوگه خواه خیر این برد مو روز داره یک کوله ندارید کسی اینجا کوله نباشه. اینه دوستا ما فعلا در قسمت های سخت چی دیگه یمینه دیگه میتر صاف ناشه اون تشخی لاشه دیگه از قلم سنگ باید بروشنی. اینه خیلی خطرناک خدا نکنید اینجا آدم پایدم خطا بخوره. حالی دیگه اون قره 14 بال میشه. بیا تاول را منده این زینج بلو دیگه سنگ منگ معلوم نمیشه که منظرم دسته واشت اینه دیگه رسیدی اونگه از اینجا کسته سنگ منگ تا پرتاو نکید دیگه رو روگار نکنی. اینجا درخت های گل های مرغک های اینجا کوه های اینجا جای خوب جای کمپینگه آدم میشه اینجا کمپینگ نه اینه اینی قره موره پیش اونجی مرکم بود پیش اونجی خوب در دور بر واضح پیشی معلوم میشه بوری که پیش آخری چی رقمه دیگه اونگه منظرم جای آخریشه اون یک چند نفر اونجی در شاخ سنگ شده باش تو ما این طرف بری این طرف چی رقمه این طرف منظرم یکم خوبتره چون دور شاید ماونت بیرون معلوم شده. این چی یک دراپ از این چی ها؟ بوری بوری چی رقمه میبینیزی
خوب جای معلوم میشه. این خوب جای. اوه نه الان اون چک رای دیگه هم هست نوشه اومره. اون چک را معلوم میشه تو موره. اونزی راه گشت اونزی را تاشنی. این میز دیگه بهترین جای دیگه. اون جمال بیوا معلوم میشه، اون دیگهش معلوم میشه. صبح ما در اینجا رفتیم دیشا که رفتی و صبح سنرایز تو خیلی دیگه سنشاین کوست هم خوشگل بشه که این نیه منزی منه یک لحظه اینجا بیشی دیگه نان مان بخوری چه وقتی گوشناش دو یه هوا میچله اینجا یه اونجا اونو طرف نه یک نه صخره اینه طرفسته خیلی خطرناک از بله اینجا بردیشی اینجا چه خطرناکه ها کل سنگ نشید نیه منزی دیگه How you doing mate? اینی هم از ماونت تیبروگارگن دو طرف اینجا نان خوردی و از بالا آمدی اینجا یک لحظه عکس مکس گرفتی این ششتی اینجایش دیگه واقعا خطرناکه باید هم خوب احتیاط اون تلو اینجا رفته دیگه اینی هم منظرشه او طرف و کوهای دیگه معلوم نمیشه و کوهای دیگه از او طرف خوب معلوم میشه این زنش دیگه پس مرونه لیست اول ترهی این زنش دیگه امورا را که پس هم ده امورا را که هم ده و امورا را دیگه پس مری پس هم ده بیخی انگریزی میگه بچه اینی هم یک دم دست داشته و موری دیگه اینجا کمک عکس مکس گرفتی ها دیگه آخری دم دست این زنش که بکنه دیگه مستقیم دو بخ موتر این قطران ناشه و نابله زیرا را هم خوب فیلم گرفتم علیم دیگه که امرار جمع نه بس این زنش دیگه ناشه دیگه رقم هم زوالی چوک چوک زمو رنگ هم دیگه موری جمپای مخصوصه دیگه موری کم فنری را موری این زنش قره قره و خیره دیگه بری حال زود میرسدم یک سال دیگه بخیر به موتر لا شاید کمتر
این مزرعه طرفتون که دیگه این سنگ کلی قره نشه چوک شده بود آدم تایم خوب بگیره خوب اطلاعات کنه خوب فانه دیگه. تیبرو از ما امروز سادم است 1 و 2 دقیقه خیلی خوب دو وقت بسته ما دیگه ساعت 1 مرسیدم ساعت 1 بخیر رسیده دیگه. اینجا انفورمیشن بورد شماسته بخشه سایه خوب بدر مخریم اینه ولی اونجا دار پس چیز میگرده موترش کن اینجا اینه خدا کنه خوش مانده شه اینجا یک داشتید ما خود دیگه بخیر دیگه اینجا دیگه از دیروز از شوق و بالشدوشی از کمپینگ و از سنرایز همه چی شد خوب پرفکت از بالشدون ماونت تیبرو تا سامدون چی بخیر دیگه خیلی خوب بود خود دیگه خدا کنه خوش مانده شه تامزاب دیگه باز ویدیوهای دیگه بعدی دیگه بازم میگیرنی به زودی فعلا دیگه خداحافظ روز خوش.